سلام به چنل خانوادگی ما خوش اومدین. ترجیح دادم این ویدیو رو خودم ضبط کنم و تجربیات خودم رو در اختیارتون بذارم. من یه آنلاین شاپ بدلیجات دارم و خیلی برای من زمان برد تا اینکه اصلا بدونم از کجا باید این جنس ها رو تهیه کنم تا قیمت مناسب داشته باشن. در ادامه با ما همراه باشین، من کامل براتون توضیح میدم. هر جای ایران هستین، اگر میخواین تو حوزه بدلیجات فعالیت کنین، حتما یه توکپا بازار بزرگ تهران بیاین. از طریق مترو 15 خرداد خیلی سریع میتونین به اینجا برسین. اگه تا اینجای ویدیو همراه هم بودین، ممنون میشم دکمه لایک و سابسکرایب رو بزنی. از مترو 15 خرداد همینطور به سمت جلو برین و حتی خواستین میتونین آدرس بپرسین. بگین مسجد شاه کجاست. مسجد رو که پیدا کردین وارد میشین و از همون جاست که عمده فروش ها و البته بعضی از تک فروش های قیمت مناسب در حوزه بدلیجات و اکسسوری پیدا میشن. با من همراه باشید، هر چی نکته بدونم بهتون میگم، حتی در حوزه بسته‌بندی که از همین بازار تهران میتونید تهیه کنید. درسته که عمده فروش ها از اینجا شروع میشن، اما بیشتر جهت عموم هست این مغازه ها و بهتر شما از این مغازه ها خرید نکنین و کم کم به دل بازار برین، چون برای شما که میخواین بیزینس خودتون رو راه بندازین یا محصولاتی که برای بیزینستون هست تهیه کنین، چندان قیمت مناسبی ندارن. وقتی که وارد مسجد شاه شدین، از ضلع غربی مسجد به سمت بازار سلطانی خارج بشین. بازار سلطانی از 7 صبح تا 7 عصر بازه. ترجیحاً تلاشتون رو بکنین که قبل از ظهر اینجا باشین، چون بعد از اون فوق‌العاده شلوغه و درست جوابتون رو نمیدن.
خب دیگه با خیال راحت میتونین از اینجا به بعد بازار سلطانی خریدتون رو انجام بدین. البته بعضی از عمده فروش ها با رقم‌های پایین کار نمی‌کنن و خیلی کار شما رو سخت میکنن. اگر اولین بارتون هست شده از تک تکشون بپرسین و ببینین کدومشون با رقم پایین حاضر میشه با شما کار کنه و همکاری داشته باشه. اگر مثل من آنلاین شاپ داشته باشین این برای شما نعمت بزرگیه، چون ما مغازه‌دار نیستیم و نمیتونیم چند 10 میلیون از یک مغازه خرید کنیم. پس صحبت بکنین، پررو باشین، هیچ مسئله‌ای براتون پیش نمیاد و متناسب با مخاطب هدفتون خریداری انجام بدید. نکته دیگه که میتونم بهتون بگم و به کارتون میاد، حتما از همهشون بپرسین که آیا کانال دارن یا پیج اینستا، به این دلیل که بعدها اگر بخواین موجودی رو ازشون بپرسین یا اینکه از تصاویرشون استفاده کنین خیلی به درد شما میخوره. این مسیر رو با من همراه باشین تا انتهای بازار سلطانی و تک تک عمده فروش های بدلیجات رو میتونین اینجا ببینین و البته اکسسوری های مختلف هم تو همین بازار موجود هست. اکثر مغازه‌دارهای اینجا خودشون وارد کننده هستند و به خاطر همین خیلی قیمت‌های مناسب تری دارند. دقت داشته باشید بدلیجات سبک‌های مختلفی داره و شما قبل از اینکه شروع کنین بگردید و ترندهای بازار رو پیدا کنین. انواع سبک‌های مختلف مثل استیل، مثل آبکاری طلا و تک تک اینها هست که شما میتونین روی اونها کار کنین و یا کارهای حصیری، پارچه‌ای. تمام اینها بسته به سلیقه شما و مخاطبینتون هست که به کار شما میاد و تمام عمده فروش‌ها رو تو همین بازار میتونین پیدا کنین. داخل ویدیوی بعدی حتما در مورد بازار عمده فروش بسته‌بندی های مناسب بدلیجات و یا هر محصولی که دارین باهاتون صحبت میکنم. امیدوارم این ویدیو به اندازه کافی براتون مفید بوده باشه. اگه سوالی داشتین داخل کامنت ها از من بپرسین. ممنون میشم دکمه لایک و سابسکرایبم بزنین. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدارتون باشه.